اگه برای مدت طولانی سابقه مصرف مواد دارید، شاید همین حالا بزرگترین ترس شما این باشه که دیگه برای بازسازی خیلی دیر شده. شاید با خودتون فکر میکنید آیا بدن من بعد از این همه مصرف مواد هنوز میتونه خودش رو ترمیم کنه؟ آیا میتونم تجربه واقعی لذت جنسی رو دوباره حس کنم؟ آیا شانس پدر یا مادر شدن رو از دست دادم؟ و اگه هنوز امیدی وجود داره، از کجا باید شروع کنم؟ خبر خوب اینه که علم برای این سوالها جوابهای دقیق داره. تو این ویدیو با هم بررسی میکنیم کدوم آسیبهای ناشی از مصرف مواد واقعا برگشت پذیرن، کدوم ها به درمان تخصصی نیاز دارن و برای درمان کدوم آسیب ها اگه به موقع اقدام نکنین ممکنه اون آسیب دائمی بشه. بعد از همه اینها یه برنامه علمی و مرحله به مرحله از روز اول ترک تا 1 سال بعد رو با هم مرور میکنیم. از آزمایش‌های ضروری و درمان‌های پزشکی گرفته تا مکمل‌هایی که واقعاً اثر دارن و جدول زمانی دقیق تغییراتی که تو مغز، هورمون‌ها، باروری و عملکرد جنسی شما رخ میدن. اما قبل از شروع یه سوال مهم وجود داره. آیا هنوز فکر می‌کنید مواد مخدر باعث تقویت میل یا عملکرد جنسی میشن؟ تو قسمت اول این مجموعه با هم دیدیم که چرا این باور یکی از خطرناکترین افسانه‌های رایجه و 14 تا باور اشتباه و رایج دیگه درباره مواد و عملکرد جنسی رو با شواهد علمی زیر سوال بردیم. بررسی کردیم که هر کدوم از مواد از تریاک و متادون و شیشه گرفته تا کوکائین و الکل و ماریجوانا دقیقاً چه آسیبی به مغز، هورمون‌ها، باروری و عملکرد جنسی وارد می‌کنند. اما هنوز یه سوال اساسی باقی مونده. اگه همین امروز مصرف مواد رو قطع کنید، از فردا دقیقاً باید چه کاری کنید؟ تو این قسمت به جای صحبت درباره مشکل، سراغ راه حل میریم. پس تا پایان این ویدیو همراه من باشید. یکی از پرتکرارترین سوالهایی که مخاطب‌ها میپرسن اینه که آیا من برای همیشه بدن خودم رو نابود کردم؟ بیایید پاسخ علمی این سوال رو به 3 گروه کاملا مشخص تقسیم کنیم. گروه اول آسیب‌های کاملا برگشت پذیره. این آسیب‌ها عمدتاً تغییرهای عملکردی هستند و با قطع مواد برمیگردن. مورد اول افت هورمونی یا همون کاهش سطح تستوسترونه. بعد از پاکسازی بدن، مغز دوباره دستور ساخت تستوسترون رو به بیضه ها صادر میکنه. مورد دوم تعداد و حرکت اولیه اسپرم هاست. از اونجا که چرخه تولید اسپرم یه چرخه پویاست، با حذف مواد نطفه های جدید و سالم هم ساخته میشن. مورد سوم انزال دیررس یا خشکه که با پاک شدن سیستم عصبی کاملا برطرف میشه. گروه دوم آسیب‌های نسبتاً برگشت پذیره. این گروه نیاز به زمان بیشتر و درمان‌های کمکی تحت نظر پزشک داره. مورد اول اختلال ارکشن ناشی از آسیب عروقیه. محرک‌هایی مثل شیشه به دیواره ظریف رگ‌ها آسیب میزنن. ترمیم این رگ‌ها نیازمند ورزش منظم، تغذیه خاص و درمان‌های دارویی تحت نظر پزشکه. مورد دوم بازسازی سیستم دوپامین و میل جنسی ذهنه. مغز برای ترمیم گیرنده‌های لذت که توسط مواد نابود شده بودن به زمان نیاز داره. مورد سوم منظم شدن قاعدگی و بازگشت تخمک گذاری تو زنانه که چند ماه طول میکشه. و گروه سوم آسیب‌هایی که ممکنه دائمی بشن. این موارد خط قرمزهای پزشکی هستند. اولین مورد آتروفی یا کوچک شدن شدید و فیبروزه شدن بافت بیضه است. اگه مصرف مواد خیلی طولانی مدت و سنگین باشه، سلول‌های سازنده برای همیشه از بین میرن. دومین مورد نارسایی کامل و زودرس تخمدان تو زنانه که ذخیره تخمک رو به صفر میرسونه. سومین مورد آسیب‌های ژنتیکی عمیق تو سلول‌های بنیادی سازنده اسپرمه. البته حتی تو این موارد هم علم پزشکی نوین راه حل‌هایی داره که به اونا میرسیم.
این بخش یه نقشه راه عملیه، یه برنامه گام به گام و علمی برای برگردوندن قدرت بدنی و جنسی شما. فاز اول سمزدایی و ثبات هورمونیه که تو ماه‌های اول تا سوم باید به اون بپردازیم. قدم اول خواب عمیقه. خواب عمیق رو باید به هر قیمتی به دست بیارید. ترشح هورمون تستوسترون و بازسازی سلولی عمدتاً تو خواب عمیق رخ میده. باید هر شب بین 7 تا 8 ساعت خواب منظم و با کیفیت داشته باشید. خواب نامنظم یعنی تستوسترون کمتر و خستگی بیشتر. قدم دوم قطع کامل سیگار و قلیونه. نیکوتین رگ‌های خونی رو به شدت منقبض میکنه و ارکشن رو کاملا سرکوب میکنه. مونوکسید کربن سیگار هم تحرک اسپرم رو به شدت کاهش میده. ترک مواد بدون ترک سیگار درمان جنسی شما رو نصف کاره رها میکنه. قدم سوم پیاده روی تند روزانه است. روزی 30 دقیقه پیاده روی تند برای بهبود گردش خون تو ناحیه لگن ضروریه. از ورزش‌های خیلی سنگین که بدن رو دچار استرس شدید میکنه تو این مرحله خودداری کنید. فاز دوم احیای سلولی و پاکسازی عمیق تو ماه‌های سوم تا ششم بعد از ترکه. قدم اول رژیم غذایی ضد التهاب یا همون رژیم غذایی مدیترانه‌ایه. تا میتونید از روغن زیتون طبیعی، ماهی، مغزها، مخصوصاً گردو استفاده کنید. سبزیجات تیره مثل اسفناج و میوه‌های سرشار از آنتی اکسیدان مثل انار استفاده کنید. این مواد مثل یه سپر دفاعی استرس اکسیداتیو یا همون آسیب تو بیضه ها رو مهار میکنه. قدم دوم کاهش وزن و چربی شکمیه. چربی شکمی حاوی یه آنزیم به اسم آروماتازه. این آنزیم تستوسترون مردانه رو تبدیل به استروژن زنانه میکنه. هرچی شکم شما بزرگتر باشه، تستوسترون شما کمتر میشه. در واقع کاهش وزن مساوی با افزایش فوری سطح تستوسترون طبیعی بدن شما. قدم سوم ورزش‌های قدرتی سبکه. تمریناتی که عضلات بزرگ بدن مثل ران پا رو درگیر میکنه، مثل اسکوات، بهترین محرک طبیعی برای ترشح تستوسترون تو بیضه‌ها هستن. فاز سوم بهینه‌سازی و تثبیت تو ماه‌های ششم تا 12 بعد از ترکه. قدم اول مدیریت استرس و رواندرمانیه. هورمون استرس یا همون کورتیزول قاتل زنجیره‌ای تستوسترونه. یادگیری تکنیک‌های تنفسی یا مراجعه به روانکاو برای حل اضطراب‌های جنسی تو این مرحله حیاتیه. قدم دوم داشتن رابطه زناشویی منظمه. داشتن رابطه جنسی منظم یعنی 2 تا 3 بار رابطه در هفته. این کار به مغز و بیضه ها سیگنال میده که باید تولید هورمون و اسپرم رو فعال نگه داره. یه قانون ساده تو زیست شناسی وجود داره. عضوی که استفاده نشه تحلیل میره. برای اینکه کورکورانه دارو مصرف نکنید، باید یه تصویر واضح از وضعیت داخلی بدنتون داشته باشید. این آزمایش ها رو تحت نظر پزشک حتما انجام بدید. اولین آزمایش آنالیز اسپرم یا همون اسپرموگرامه. این آزمایش باید حداقل بعد از 3 روز تا حداکثر 5 روز دوری از انزال انجام بشه. تو این آزمایش ما 3 تا فاکتور رو بررسی میکنیم. تعداد اسپرم که باید بالای 15 میلیون تو هر میلی لیتر باشه. تحرک اسپرم که باید بالای 40% باشه و شکل ظاهری که باید بالای 4% نرمال باشن. دومین آزمایش پنل هورمونی کامله. نکته طلایی اینه که این آزمایش باید صبح زود و قبل از ساعت 9 انجام بشه. چون سطح هورمون ها تو این ساعت تو بالاترین حد خودشون قرار داره. این پنل شامل تستوسترون، LH، FSH، پرولاکتین و هورمون استرادیول میشه. تستوسترون توتال و آزاد برای بررسی قدرت هورمونی مردانه است. آزمایش LH و FSH برای اینه که ببینیم آیا مغز فرمان تولید رو به بیضه ها صادر میکنه یا نه. آزمایش پرولاکتین برای بررسی اینه که آیا هورمون شیردهی بالا رفته و تستوسترون رو سرکوب کرده یا نه. و هورمون استرادیول یا همون هورمون زنانه تو مردان هم چک میشه. اولین مورد آزمایش هورمونی روز 3 قاعدگیه
که شامل سنجش هورمون‌های استرادیول، LH، FSH و پرولاکتین برای بررسی وضعیت تخمک‌گذاریه. دومین مورد آزمایش AMH. این آزمایش دقیق‌ترین روش برای سنجش ذخیره تخمدان یا همون تعداد تخمک‌های باقی مونده است. و سومین مورد هم سونوگرافی واژینال برای بررسی ضخامت دیواره رحم و وجود فولیکول‌های فعال تو تخمدان هاست. تا اینجای کار شما نقشه راه عملی و آزمایش‌های خودتون رو شناختید. اما اگه آزمایش‌ها نشون دادن که بدن شما به کمک دارویی نیاز داره چی؟ تو بخش بعدی به سراغ درمان‌های هورمونی، علمی، مکمل‌های تایید شده و جدول زمانی دقیق بهبود میریم. حالا به بخش درمان‌های تخصصی میرسیم. قبل از هر چیز باید با شما کاملا صادق باشم. اطلاعات این بخش فقط برای آگاهی علمی شماست. خود درمانی هورمونی میتونه برای همیشه شما رو عقیم کنه و درمان باید منحصراً توسط پزشک تجویز بشه. بیایید با بزرگترین اشتباه رایج شروع کنیم. چرا هرگز نباید برای درمان ناتوانی جنسی خودسرانه از آمپول تستوسترون استفاده کنید؟ تزریق تستوسترون خارجی مغز شما رو فریب میده. مغز فکر میکنه تستوسترون به حد کافی وجود داره. پس ترشح هورمون‌های LH و FSH رو کاملا قطع میکنه. حالا نتیجه چی میشه؟ کارخونه بیضه به طور کامل خاموش، سایز اون کوچیک و تولید اسپرم صفر میشه. یعنی با دست خودتون رو عقیم میکنید. حالا بیایید داروهای علمی و استاندارد رو با هم بررسی کنیم. کلومیفن مغز رو فریب میده تا فکر کنه سطح هورمون‌ها تو بدن پایینه. در نتیجه مغز دستور ترشح LH و FSH بیشتری رو صادر میکنه. این کار بیضه ها رو وادار به تولید تستوسترون و اسپرم طبیعی میکنه. حالا چه کسایی به اون نیاز دارن؟ این دارو مناسب برای مرداییه که بعد از ترک مواد با افت شدید تستوسترون و ضعف اسپرم روبرو هستن، اما میخوان باروری خودشون رو برای فرزندآوری حفظ کنن. حالا چه کسایی نباید استفاده کنن؟ افرادی که دچار نارسایی اولیه بیضه هستن، یعنی بافت بیضه اونها به طور کامل تخریب شده و حتی به دستورای مغز پاسخ نمیده. عوارض احتمالیش تغییرات خلق و خو، جوش‌های پوستی و تو موارد نادر تاری دیده. برای اثرگذاری به حداقل 3 ماه زمان نیازه تا اولین نشونه‌های بهبود رو تو آزمایش اسپرم ببینید. این آمپول یه ساختاری شبیه به هورمون LH داره. یعنی مستقیما به بیضه ها دستور میده که تستوسترون بسازن و سایز طبیعی خودشون رو حفظ کنن. حالا چه کسایی به اون نیاز دارن؟ مردایی که بیضه های اونها به دلیل مصرف سنگین مواد یا استفاده از استروئیدها تحلیل رفته. این آمپول به عنوان یه شوک درمانی برای احیای سریع کارخونه بیضه عمل میکنه. عوارض احتمالیش حساس شدن سینه ها و احتباس آب تو بدنه. این دارو مانع از تبدیل تستوسترون به استروژن یا همون هورمون زنانه تو بدن مردا میشه. برای مردایی که اضافه وزن دارن یا افرادی که بعد از ترک نسبت استروژن به تستوسترون تو بدنشون نامتعادل شده میتونه مفید باشه. خیلی از افراد وایاگرا یا سیلدنافیل رو درست قبل از رابطه مصرف میکنن. اما علم امروز یه روش بهتر رو پیشنهاد میده. یعنی مصرف تادالافیل با دوز خیلی پایین تحت نظر پزشک. مثلا 5 میلی گرم روزانه. این روش به جای ایجاد یه جهش ناگهانی و خطرناک به مرور زمان عروق خونی آلت رو بازسازی میکنن و جریان خون طبیعی رو به بدن برمیگردونن. اگه بعد از 6 تا 12 ماه درمان دارویی و تغییر سبک زندگی بارداری طبیعی رخ نداد، اصلاً ناامید نشید. امروزه تکنولوژی‌های کمک باروری معجزه می‌کنن. تو روش میکرو اینجکشن حتی اگه مرد فقط چند دونه اسپرم سالم تو کل بدنش داشته باشه، متخصص جنین شناسی اون اسپرم ها رو برمی‌داره و مستقیما درون تخمک زن تزریق می‌کنه. پس تأکید میکنم همیشه یه امید برای پدر مادر شدن وجود داره. تو
تو بازار هزاران مکمل با ادعاهای عجیب وجود داره، اما ما اینجا فقط مکمل‌هایی رو بررسی می‌کنیم که کارایی اونها توسط بررسی‌های علمی تایید شده باشه. زینک تو ساختار آنزیم‌های تولید اسپرم نقش حیاتی داره و برای افرادی که دوره سم‌زدایی رو پشت سر میذارن و رژیم غذایی ضعیفی دارن خیلی مفیده. کوکیوتن فوق‌العاده مؤثره. این ماده بنزین موتورخونه اسپرم یا همون میتوکندریه که برای بهبود حرکت و شکل ظاهری اسپرم عالی عمل میکنه. البته کسایی که داروهای رقیق کننده خون مصرف میکنن باید با احتیاط استفاده کنن. الکارنیتین انرژی لازم برای شنا کردن و حرکت اسپرم به سمت تخمک رو فراهم میکنه. ویتامین دی در واقع یه هورمون پایه است. گیرنده های این ویتامین تو سراسر بافت بیضه و تخمدان پخش شدن و کمبود اون مستقیما با افت تستوسترون در ارتباطه. NAC یا آنتی اکسیدان فوق‌العاده قویه که به پاکسازی کبد از سموم مواد و کاهش استرس اکسیداتیو تو بیضه ها کمک زیادی میکنه. امگا 3، منیزیم و ویتامین های گروه B برای بازسازی سیستم عصبی آسیب دیده از مواد محرک و همینطور کنترل اضطراب و بهبود خلق و خو تو دوران بعد از ترک خیلی مفید هستند. یادتون باشه از خرید معجون‌ها و کپسول‌های دستساز و بینام و نشان تحت عنوان تقویت قوای جنسی معجزه‌آسا به شدت خودداری کنید. این داروها اغلب حاوی دوزهای کشنده کورتون یا پودر تادالافیل غیر استاندارد هستند که به قلب و کلیه شما آسیب جدی میزنه. حالا بیایید با هم ببینیم در طول 1 سال پاکی و درمان تو بدن شما چی میگذره. این جدول زمانی به شما کمک میکنه که تو روزهای سخت ناامید نشید. فاز اول یعنی هفته اول ترک. میل جنسی خیلی پایین، نوسانی و آشفته است. ارکشن و انزال تو پایین ترین سطح ممکن قرار دارن. وضعیت هورمون‌ها دچار آشفتگی کامل به خاطر شوک ناشی از قطع مواده. کیفیت اسپرم ها هنوز تغییری نکردن و خلق و خو و انرژی تو وضعیت اضطراب شدید، بیخوابی، بی‌حوصلگی و خستگی مفرط قرار داره. فاز دوم ماه اول بعد از ترکه. میل جنسی کم کم دچار بهبودهای کوچیک ذهنی میشه. بازگشت تدریجی ارکشن های صبحگاهی رخ میده که یه نشونه خیلی خوبه. ترشح مجدد هورمون الچ از مغز آغاز میشه. کاهش تدریجی سموم موجود تو مایع منی هم رخ میده و نوسانات خلقی کمتر، اشتها و انرژی بیشتر میشه. فاز سوم پایان 3 ماهگیه. این یه نقطه عطفه. میل جنسی به حد متوسط و طبیعی برمیگرده. بهبود واضح کیفیت ارکشن و تنظیم زمان انزال هم رخ میده. هورمون تستوسترون تو اکثر افراد به سطح نرمال نزدیک میشه. از نظر کیفیت اسپرم ها اولین جهش مثبت بزرگ رخ میده و اسپرم های کاملا جدید و سالمی که تو این 3 ماه ساخته شدن وارد میدون میشن. خلق و خو و انرژی هم بهبود پیدا میکنه. یعنی تمرکز ذهنی بالا میره و انرژی بدنی به طرز چشمگیری افزایش پیدا میکنه. فاز چهارم 6 ماهگیه. میل جنسی کاملا نرمال و پایدار میشه. ارکشن محکم و طبیعی بدون نیاز به داروهای موقت ایجاد میشه. ثبات کامل هورمونی و افت شدید هورمون مزاحم پرولاکتین رخ میده. کیفیت اسپرم ها به بالاترین حد از نظر تعداد و تحرک میرسه و یه آرامش روحی عمیق و حس از بین رفتن ولع مصرف مواد ایجاد میشه. فاز پنجم 1 سالگی یعنی پایان سفر بازسازی. بازگشت کامل عملکرد جنسی به دوران قبل از شروع مصرف مواد تو این مدت رخ میده. بهینه‌ترین حالت ممکن برای فرزندآوری ایمن و بدون استرس هم ایجاد میشه و تو مغز گیرنده های دوپامین به صورت کامل بازسازی میشن. یعنی شما الان بدون هیچ ماده‌ای از زندگی و رابطه جنسی خودتون لذت واقعی میبرید.
تو مسیر بهبود نشونه هایی وجود دارن که نباید به اونها زمان بدید. در صورت مشاهده اونها باید فوراً به پزشک یا اورژانس مراجعه کنید. اولین زنگ خطر پریاپیسمه، یعنی ارکشن مداوم، دردناک و طولانی مدت که بیشتر از 4 ساعت طول میکشه و با ارگاسم هم برطرف نمیشه. این وضعیت که تو مصرف کننده های شیشه یا کوکائین بیشتر دیده میشه یه اورژانس واقعیه. اگه در عرض چند ساعت درمان نشه، خون تو آلت لخته میشه و باعث ناتوانی جنسی دائمی میشه. دومین زنگ خطر کوچیک شدن ناگهانی بیضه هاست که همراه با درد مبهم یا احساس وجود توده های سفت درون بیضه همراهه. سومین زنگ خطر رشد بافت سینه تو مردا یا ژنیکوماستیه. اگه متوجه شدید زیر نوک سینه هاتون یه بافت سفت و دردناکی در حال رشده، این نشونه بالا رفتن شدید هورمون استروژن یا پرولاکتینه و باید سریعاً آزمایش بدید. و چهارمین زنگ خطر افسردگی شدید و افکار آسیب به خوده. تغییرات هورمونی ناشی از ترک بعضی وقتا روحیه فرد رو به شدت تخریب میکنه. تو این شرایط روانکاوی بهترین پناهگاه شماست. به پایان این راهنمای جامع علمی رسیدیم. اگه بخوام کل این مسیر رو تو 3 پیام کلیدی خلاصه کنم، پیام اول اینه که بدن شما یه توانایی شگفت‌انگیز تو خودترمیمی داره. فقط باید مواد رو قطع کنید، به اون زمان بدید و با روش علمی حمایتش کنید. پیام دوم اینه که از درمانهای دارویی خودسرانه و توصیه‌های غیر علمی تو فضای مجازی دوری کنید. یه آزمایش ساده خون و اسپرم مسیر درمان شما رو کاملا روشن میکنه. و پیام سوم، شرم و حیا رو کنار بذارید. پزشکان محرم اسرار شما هستند و روزانه با صدها مورد مشابه برخورد میکنن. مراجعه به متخصص نشونه هوش و مسئولیت پذیری شماست. مسیر بازسازی شاید تو چند هفته اول سخت و ناامید کننده به نظر برسه، اما جدول زمانی به ما نشون داد که بهبود بدنی، ذهنی و جنسی شما در راهه. تصمیمی که امروز برای ترک و درمان علمی میگیرید نه تنها زندگی جنسی و باروری شما رو احیا میکنه، بلکه آرامش رو به خانواده و شریک زندگیتون هدیه میده. یادتون باشه شما قوی‌تر از هر ماده‌ای هستید که میتونید استفاده کنید. ممنون که تا پایان این ویدئوی طولانی و علمی همراه من بودید. موفق باشید.